تا حالا از خودتون پرسیدین که چی باعث میشه بعضی آدم‌ها اینقدر موفق بشن، انگار که یه نیروی خاصی دارن؟ امروز میخوایم با هم بریم سراغ کتاب فوق‌العاده قدرت نامحدود از تونی رابینز و ببینیم چطور میشه کنترل زندگی رو به دست گرفت و به نتایجی رسید که همیشه آرزوش رو داشتیم. خب پس بیاین یه راست بریم سر اصل مطلب. کتاب با یه سوال خیلی اساسی شروع میشه. سوالی که راستش فکر کنم هممون یه جایی از خودمون پرسیدیم. سوالی که دقیقاً میزنه به قلب هر داستان موفقیتی. آخه چطور میشه که یه نفر مثل استیو جابز یا استیون اسپیلبرگ یه ایده رو برمی‌داره و تبدیلش میکنه به یه امپراتوری، ولی کلی آدم دیگه با همون فرصت‌ها حتی قدم اول رو هم بر نمی‌دارن؟ جوابش میدونین توی یه تفاوت خیلی ساده ولی اساسیه. یه طرف اونایی که فقط حرف میزنن، میدونن چی درسته ولی کاری نمی‌کنن، اون طرف اون اقلیت کوچیکی که تصمیم میگیرن چی میخوان و پا میشن و انجامش میدن. این توانایی برای عمل کردن دقیقاً همون چیزیه که رابینز بهش میگه قدرت شخصی. حواستون باشه اینجا منظور از قدرت کنترل کردن بقیه نیستا، اصلاً منظور کنترل کردن خودمونه. یعنی شما بشینید پشت فرمون زندگی خودتون، کارگردان داستان خودتون باشید. دقیقاً کاری که یه استیون اسپیلبرگ جوان و بی‌نام یه روزی انجام داد. داستان اسپیلبرگ یه مثال فوق‌العاده است. وقتی بهش گفتن نه، میدونین چیکار کرد؟ تسلیم نشد که استراتژیش رو عوض کرد. جوری رفتار کرد انگار از روز اول مال همونجا بوده و با اراده خالص خودش رو انداخت وسط صنعت سینما. این یعنی قدرت شخصی در عمل. خب سوال اینه ما چطور میتونیم این قدرت شخصی رو توی خودمون بسازیم؟ کتاب میاد و کل این موضوع رو توی 3 ستون اصلی خیلی ساده و کاربردی خلاصه میکنه. این 3 کلید رو مثل یه جعبه ابزار برای تغییر در نظر بگیرید. اول اینکه روی حال و روزتون، یعنی همون وضعیت روحی و جسمیتون مسلط بشید. دوم، اون نقشه ذهنیتون رو از نو بکشید و باورهای محدود کنندتون رو عوض کنید. و سوم، یاد بگیرید چطور با بقیه عمیقاً ارتباط برقرار کنید یا به اصطلاح تفاهم ایجاد کنید. خب حالا بیاین این 3 رو دونه دونه باز کنیم. اولین و شاید بشه گفت سریع‌ترین راه برای اینکه حالتون رو عوض کنید از جایی شروع میشه که شاید اصلاً فکرش رو هم نکنید، از بدنتون. نکته کلیدی اینجاست. حال روحی شما و حالت فیزیکی بدنتون مثل 2 کفه ترازوه، به هم وصلن. وقتی حالتون بده، شانه‌هاتون افتاده است، نفستون سطحی میشه. برعکس، کافیه صاف بایستید، یه نفس عمیق بکشید و یه لبخند بزنید تا حالتون فوراً بهتر بشه. به همین سادگی. کتاب یه مثال واقعی و فوق‌العاده تاثیرگذار از یه ویولنسل نواز معروف به اسم پابلو کاسالس میاره که دقیقاً همین ارتباط ذهن و بدن رو نشون میده. تصور کنید این آدم بدنش به خاطر آرتروز تقریباً از کار افتاده بود. ولی به محض اینکه به نواختن فکر میکرد یه اتفاق جادویی میافتاد. انگار کل فیزیولوژی بدنش ریستارت میشد و میتونست با قدرتی بنوازه که انگار هیچ وقت مریض نبوده. خب اگه بدن ما سخت افزار باشه، حالا وقتشه بریم سراغ نرم افزار، یعنی باورهای ما. کتاب اینجا از یه مفهوم خیلی قدرتمند توی علم NLP یا همون برنامه‌ریزی عصبی کلامی استفاده میکنه. این جمله رو گوش کنید. نقشه خود سرزمین نیست. شاید ساده به نظر بیاد ولی یه ایده انقلابی پشتشه. یعنی چی؟ یعنی اون چیزی که ما از دنیا میفهمیم، اون باورهای ما خود دنیای واقعی نیست. یعنی باورهای ما مثل یه نقشه راه میمونن که باهاش توی دنیا مسیرمون رو پیدا میکنیم. حالا نکته مهم اینه. اگه نقشه‌تون داره شما رو به بنبست میرسونه، خب خیلی ساده است. میتونید یه نقشه جدید برای خودتون بکشید. یه داستان معروف هست در این مورد. داستان اون دانشجوییه که دیر سر کلاس ریاضی میرسه، میبینه 2 مسئله روی تخته نوشته شده، فکر میکنه اینا تکلیف کلاسن و مینویسشون که تو خونه حل کنه. چند روز بعد برمیگرده و یکی از مسئله ها رو حل کرده و میده به استادش. استادش باورش نمیشه. چرا؟ چون اون 2 مسئله 2 از معروفترین معادلات حل نشدنی ریاضی بودن. دانشجو فقط به این دلیل موفق شد که کسی بهش نگفته بود این کار غیر ممکنه. اون باور محدود کننده رو نداشت.
و اما میرسیم به کلید سوم و نهایی قدرت که مربوط به ارتباط ما با آدم‌های دیگه میشه. کتاب بهش میگه جادوی تفاهم یا همون راپورت. تفاهم یعنی چی؟ یعنی بتونیم وارد دنیای یه نفر دیگه بشیم. کاری کنیم که حس کنه واقعاً درکش میکنیم و باهاش یه پیوند مشترک داریم. انگار که داریم یه پل میسازیم بین نقشه ذهنی خودمون و نقشه ذهنی اون. قانونش خیلی ساده است. آدما از آدمای خوششون میاد که شبیه خودشونن. دوباره تأکید میکنم این به معنی سوء استفاده یا دستکاری نیست. اصلاً، بلکه یعنی ایجاد یه حس واقعی اعتماد و درک متقابل. خب پس تا اینجا 3 کلید اصلی رو داریم: کنترل وضعیت بدن و ذهن، بازنویسی باورها و ایجاد تفاهم. ولی مهمترین پیام کتاب هنوز مونده. پیامی که میگه همه اینا بدون یه چیز نهایی تقریباً بیفایده‌ان. اینجا دیگه آخر خطه. صرفاً دونستن این چیزا هیچ قدرتی به شما نمیده. دانش فقط یه قدرت بالقوه است. قدرت واقعی، اون قدرت نامحدود، فقط و فقط از یه جا میاد، از عمل کردن، از اقدام مداوم. و تونی رابینز در نهایت یه چالش مستقیم جلوی همه ما میذاره. اینکه از زندگیمون یه شاهکار بسازیم، اینکه جزو اون اقلیت عملگرا باشیم، نه اکثریت حرف زن. پس حالا این سوال برای شماست. نه اینکه چی از این بحث یاد گرفتین، بلکه اینکه قراره باهاش چی کار کنین. همین امروز، همین الان، چه قدم کوچیک و مشخصی برمی‌دارین تا این ایده ها رو توی زندگی خودتون پیاده کنین؟